اوایل‌های نوروز است، صدای زوزه بادی مرا در خود فرو برده است. صدای پیچش زاغی درون کوچه خالی، کلاغ و گربه و گنجشک، تردد در خیابانی. تمام راه‌ها خالی، تمام جاده‌ها بسته، تمام آدمای شهر همه آشفته و خسته. کسی اینجا نمی‌بینم. همه از ترس جان خود درون خانه‌هاشانند. زمین یک بار زندان شد. نه آدمی، نه ماشینی، نه رونقی، نه بازاری، نه دستفروش، نه پولداری، نه امید به فردایی. تمام شهر آلوده، زمین درگیر بیماری است، ولی آن کس که هوشیار است برایش فصل بیداری است. تمام دین و ادیان مرد، مذاهب از میان رفته، مکانهای زیارتگاه فقط سنگ و گل و خشته. دکانداران ادیانها که فکر منفعت بودند، که با افکارشان مردم اسیر و در به در بودند، کلیسا، مسجد و کعبه شده بسته دکانهاشان. کماکان می شود خاموش فغانهای صداهاشان. پس از این جنگ بیداری تنین خوب می آید. اگر هوشیارتر باشید صدای نور می آید. خدا در عمق ما جاری است. خدا زیبایی و پاکی است. خدا در ریشه های ما. خدا از جنس آگاهی است. تمام خلق نادانند، جهان در بند گمراهی است. وگرنه عاشق ما بود، خدامان عشق و شیدایی است. اگر یک مذهبی حتی به دین خود کمی شک کرد، مبارک باد باید گفت که آن شکی مقدس کرد. درون کوچه میشینم، اگر یک رهگذر دیدم، به او گویم بیا بنشین، گلی از باغ او چیدم. از آن باغ و بهشتی که همه وعده به خود دادید، اگر یک یا خدا گفتید شراب و حور میخواهید. من اما در همین امروز، در این بیماری و غربت، در این شهر بلا تکلیف میان مردمی صدرنگ، خودم را جستجو کردم. خدا را شکرها کردم. تنم سالم، دلم شاد است، اگرچه دردها دارم. هنوزم آسمان آبی است، هنوزم سبزه ها سبزند، هنوزم چشمه ها جاری، هنوزم آب ها رودند. هنوزم ارتفاع کوه برایم شوق یک فتح است، هنوزم صبح ها خورشید به دنبال ره شرق است. فقط یک لحظه کوتاه تصور کن که میدانی ز فرداهای خود بهتر از آن دادار بالایی. نمیدانی تو تنها جزئی از یک کل زیبایی. به خود غره مشو هرگز که تازه اول راهی. زمان سختی و مشکل، زمان قحطی و طوفان، فقط یک چیز میماند برایت: باور و ایمان. نه پول و ثروتی داری، نه حتی دوست یا دشمن. برای شعله آتش چه یک مشت و چه یک خرمن. اگر خشکی و بی حاصل سرانجامی تهی داری، درونت دانه‌ای بنشان که فردا گل بباراری. درون کوچه میشینم، اگرچه یک نفر هم نیست، ولی شاید کسی رد شد و با من گفت دردت چیست. به او گویم دلم تنگ است برای یک زمین امن، چه دشوار است و جان فرسا قدم هایی که هست ناام. دلم تنگ است برای یک پیاله چای جانانه، یکی مثل خودم باشه همین اندازه دیوانه. برای شهر و جریان ها، برای این خیابان ها، مغازه، دکه ها، کافه، شلوغی ها و آدم ها. برای دست فروشی که صدا میزد بیا این ور، به اجناسم توجه کن، به حال و روز من بنگر. برای گل فروشی که همیشه دختری کوچک با چند شاخ گل قرمز، تبسم های یک کودک. صدای شهری بارانی پر از گل های رنگ رنگی، صدای همه مردم، صدای جشن و خوشحالی. در آغوش پدر خفتن، سخن با مادرم گفتن، تو را از دور دیدنها که بیایی به سمت من. چه زیبا بود وقتی که تو را از دور می دیدم. در این قحطی احساسات اگر نباشی می میرم. چگونه می شود دنیا بدون لمس دستانت؟ درونم تا ابد جاری است صدای عمق چشمانت. دلم تنگ است و می ترسم اگر فردا نباشم من، اگر عمرم تمام و این جهان دیگر نخواهد من. چه کس در گوش تو آرام سرود عشق می خواند؟ مرا هم یاد خواهی کرد، صدایم باقی می ماند. مرا نسپار در دست فراموشی و گمنامی، برایم بعد مرگ من تو حتی باقی می مانی. بیا تا در بدن جان و نفس در سینه ای داریم، درون این زمین و خاک هنوزم ریشه ای داریم. در این میدان مینی که پر از خمپاره و مرزه، بدانیم قدر امروز و همین ساعت، همین لحظه.
درون کوچه‌ام تنها، همین گونه قلم در دست. به این فکر می‌کنم آیا هنوزم عشق من زنده است؟ هنوز چشم انتظار من درون خانه ای مانده است؟ کسی بیدار مانده یا تمام شهرمان خواب است؟ هنوزم آسمان سقف است و نوعروس آن خورشید؟ هنوزم رودها جاری است یا از استرس خشکی؟ هنوزم آسمان سقف است و نوعروس آن خورشید؟ هنوزم رودها جاری است یا از استرس خشکی؟ هنوزم توی دستانم پرنده دانه خواهد خورد؟ پرنده دوست من بود، نگویید رفت و دیگر مرد. چرا این روزها آمد؟ چرا اینقدر تنهایی؟ چرا فصل بهار و عید فقط در خانه میمانی؟ میان 4 دیواری، میان ساعت و قالی، چگونه عیدی شد امسال، شب و روزای تکراری؟ برایم درک خوشبختی دگر آسانتر از قبل است. دگر حتی نمیدانم کجا صلح و کجا جنگ است. همین فنجان قهوه یا همین گلدان گل کافی است. هنوزم نور میتابد، هنوزم آسمان آبی است. هنوز چای بهار نارنج درون خانه می نوشیم. تن عریان احساسات لباس عشق می پوشیم. تمام زندگی انگار فقط از پنجره زیباست. اگر زیبا نگر باشی بهار از پنجره پیداست. مرا از پنجره دعوت به جشن آدمیت کن. به دیدارم بیا امروز، برایم شعر از برکن. درون چشم خود داری تمام آنچه می‌خواهی. همین یک پنجره کافی است برای لمس آزادی. همین یک پنجره کافی است برای لمس آزادی.